به همه دوستان گرامی. در این بخش از برنامه قصد داریم از تأثیرات ویتامین دی برای درمان بیماری‌های تنفسی صحبت کنیم. پس امیدوارم با من همراه باشید. کمبود ویتامین دی بیش از اونچه که فکر می‌کنید رایجه. تحقیقی در انگلستان نشون داده که بیش از نیمی از بزرگسالان این کشور ویتامین دی کافی نداشتند. اگر از اون دسته از افراد هستید که به دلیل ترس از سرطان پوست و پیری زودرس معمولاً از ضد آفتاب‌ها استفاده می‌کنید، به احتمال زیاد دچار کمبود ویتامین دی هستید. این ویتامین خورشید هم نامیده میشه چون بدن ما در واکنش به نور خورشید اون رو میسازه. کمبود این ویتامین شما رو در معرض لیستی از بیماری‌های خطرناک قرار میده. اما نگران نباشین چون ویتامین دی نسبت به سایر ویتامین‌ها یک ویژگی منحصر به فرد داره. اگر روزی 15 دقیقه بین ساعت 11 تا 3 بعد از ظهر زیر نور آفتاب باشیم، ویتامین دی بدن تامین میشه. در حالی که بقیه ویتامین‌ها فقط از راه خوراکی به بدن میرسن. خیلی سخته که بدونیم برای تولید ویتامین دی روزانه چقدر باید در برابر نور آفتاب بمونیم و این مقدار برای هر فردی متفاوته. مثلا افرادی که پوست تیره تری دارن دیرتر و سخت‌تر ویتامین دی رو جذب میکنن. سطح پایین این ویتامین باعث افزایش خطر ابتلا به بیماری‌های تنفسی از جمله سل، آسم، انسداد مزمن ریوی و همچنین عفونت‌های تنفسی ویروسی و باکتریایی میشه. بررسی اخیر که شامل 11321 نفر از 14 کشور جهان بوده نشون داد که مصرف مکمل ویتامین دی خطر ابتلا به عفونت‌های حاد تنفسی از جمله بیماری جدید چینی رو 12% کاهش داده. این مکمل‌ها حتی تونستن باعث کاهش مرگ و میر در افراد مسنی بشن که بیشتر در معرض ابتلا به بیماری جدید تنفسی بودن. این ویتامین باعث تقویت سیستم ایمنی شما میشه. ویتامین دی یک ویتامین ضد التهابه. اگر به میزان کافی ازش استفاده کنید، سلول‌های تی و ماکروفاژها از بدن شما در برابر عوامل بیماری‌زا محافظت می‌کنند. کمبود این ویتامین به ویژه در کودکان باعث آسم میشه. ویتامین دی میتونه با مسدود کردن پروتئین‌های ایجاد کننده التهاب در ریه و تولید پروتئین‌های دیگه که اثرات ضد التهاب دارن، آسم رو درمان کنه. هرچقدر که دستگاه ایمنی شما ضعیف‌تر باشه، خطر ابتلا به بیماری‌های دستگاه تنفسی بالاتر میره. 6 دلیل رایج برای کمبود ویتامین دی وجود داره. شماره اول حضور محدود در برابر نور آفتابه. اگر در مکان‌هایی زندگی می‌کنید که نور آفتاب کافی وجود نداره، لباس‌های بلندی می‌پوشید یا شغلی دارید که در فضای سرپوشیده انجام میشه، یا اینکه از کرم‌های ضد آفتاب زیاد استفاده می‌کنید. شماره دوم داشتن پوستی تیره. افرادی که پوست تیره دارن سطح ملانین بالاتری دارن و این رنگدانه هنگام قرار گرفتن پوست در برابر آفتاب توانایی اون رو در تولید ویتامین دی کاهش میده. شماره سوم عملکرد کبد و کلیه. این اندام‌ها نقش مهمی در تبدیل ویتامین دی به شکل فعال اون دارن. بنابراین بیماری‌های کبدی و کلیوی میتونن سبب کاهش توانایی این اندام‌ها در ساخت شکل فعال ویتامین دی در بدن بشن. شماره چهارم رژیم گیاهخواری سختگیرانه. منابع خوراکی ویتامین دی اغلب حیوانی هستند، از جمله ماهی و روغن ماهی، زرده تخم مرغ، پنیر، لبنیات غنی شده و جگر گاو. شماره پنجم مشکلات گوارشی. برخی مشکلات پزشکی خاص مانند بیماری کرون، فیبروز سیستیک و بیماری سلیاک میتونن توانایی روده ها رو برای جذب ویتامین دی از مواد خوراکی کاهش بدن. و شماره ششم چاقی. اضافه وزن میتونه منجر به کاهش سطح ویتامین دی بشه. تحقیقات نشون میده که ویتامین دی میتونه در بافت چربی به دام بیفته و مقدار کمتری از اون در جریان خون ما در دسترس قرار بگیره. سطح پایین ویتامین دی با یک آزمایش خون قابل تشخیصه، اما علائمی هم هستند که میتونید از روی اونها به کمبود این ویتامین در بدن پی ببرید. ماهیچه‌های ضعیف و دردناک، سردرد و سرگیجه، عفونت‌های مکرر، مشکلات شکمی مانند سوزش سر دل و بیماری‌های التهابی روده و سلیاک، تعریق بیش از حد و احساس افسردگی. بر اساس مطالعات فراوان، بیماری‌های زیادی میتونه به دلیل کمبود ویتامین دی سراغ انسان بیاد.
در اثر کمبود ویتامین دی احتمال اینکه از سرطان جان سالمی به در ببریم کمتره. محققان دریافتند 10 درجه افزایش ویتامین دی با افزایش 4% بقا در افراد مبتلا به سرطان در ارتباطه. در اثر کمبود ویتامین دی احتمال بیشتری داره به سرطان پروستات دچار بشید. مردانی که دچار کمبود ویتامین دی هستند 4 تا 5 برابر بیشتر در معرض این سرطان قرار می‌گیرند. کمبود ویتامین دی شما رو در خطر ابتلا به زوال عقل و بیماری آلزایمر هم قرار میده. در اثر کمبود ویتامین دی احتمال اینکه به ورم مفاصل سوریاتیک دچار بشید بیشتر میشه. در این بیماری سیستم ایمنی به مفاصلتون حمله میکنه و باعث درد و التهاب میشه. در اثر کمبود این ویتامین در معرض خطر بیماری شدید قلبی هم قرار دارید. کمبود این ویتامین شما رو بیشتر در معرض اسکیزوفرنی قرار میده. در اثر کمبود ویتامین دی سرعت پیشرفت بیماری هاتون هم افزایش پیدا میکنه. و کمبود ویتامین دی احتمال مرگ زودرس رو هم زیاد میکنه. بر اساس مطالعات افراد با سطح ویتامین دی کمتر از 30 نانوگرم در میلی لیتر خطر مرگ زودرس بالاتری نسبت به افرادی داشتند که میزان ویتامین دی اونها بالاتر از این مقدار بوده. با مصرف کافی این ویتامین میتونید عمر سالمتر و طولانی‌تری هم داشته باشید. با کمبود این ویتامین افسردگی به سراغ شما خواهد اومد. هیپوکامپ ها و سایر نواحی مغز که در تنظیم خلق و خو نقش دارند، بخش های دریافت کننده ویتامین دی هستند. بنابراین پایین بودن این ویتامین میتونه در توانایی و عملکرد طبیعی این مناطق تاثیر بذاره. برای بیشتر افراد مصرف 600 واحد در روز از ویتامین دی توصیه شده. اگر بالای 71 سال دارید، ممکنه به 800 واحد هم احتیاج داشته باشید. تأثیر ویتامین دی در پیشگیری از دیابت. شواهدی وجود داره که نشون میده ویتامین دی میتونه از شما در برابر دیابت نوع دوم که ارتباط نزدیکی با چاقی داره محافظت کنه. مردان و زنانی که بیشترین میزان کلسیم و ویتامین دی را مصرف میکنن، کاهش 33% در ریسک ابتلا به دیابت نوع دوم رو دارن. به این دلیل که سلول‌های بتا در لوزالمعده که انسولین ترشح می‌کنند گیرنده‌های ویتامین دی دارند و دریافت میزان کافی از این ویتامین میتونه به این سلول‌ها در تولید زیاد انسولین و کنترل قند خون کمک کنه. و تأثیر شگفت‌انگیز ویتامین دی روی استخوان‌ها. 2 بیماری شایع استخوانی شامل نرمی استخوان در کودکان و همچنین در بزرگسالان که آستئومالاسی نامیده میشه به دلیل فقر ویتامین دی به وجود میاد. هر دو بیماری موجب انتشار دردهای بدنی، ضعف عضلات و شکستگی استخوان‌ها خواهد شد. با توجه به اینکه بیماری جدید شما را مجبور کرده که در قرنطینه باشید، مطمئناً از نور آفتاب به دور هستید. پس باید از منابع غذایی که در ادامه برنامه معرفی خواهیم کرد استفاده کنید. ولی اگر به اونها هم به هر شکلی دسترسی ندارید، میتونید از مکمل‌های ویتامین دی استفاده کنید. ولی توجه کنید، استفاده از این ویتامین‌ها در دوزهای بالا میتونه خطرساز باشه. کمبود این ویتامین باید توسط پزشک مشخص بشه. توجه داشته باشید که کودکان بین 1 تا 10 سال نباید بیشتر از 50 میکروگرم از این مکمل‌ها استفاده کنند. و نوزادان زیر 12 ماه هم نباید بیشتر از 25 میلی گرم از این ویتامین بهره ببرند و برای بزرگسالان شما فقط مجاز به استفاده از 100 میکروگرم از این ویتامین در طول روز هستید و نباید بیشتر از اون رو مصرف کنید. برخی داروها از جمله آنتی اسیدها و داروهای ضد افسردگی باعث میشه سطح ویتامین دی در بدن شما کم بشه و همچنین داروهای مهار کننده اسید صفرا که برای کاهش کلسترول مصرف میشن و اگر از برخی داروهای خاص استفاده میکنید نباید از مکمل‌های ویتامین دی استفاده کنید. این داروها با مکمل‌های دی تداخل دارند. این داروها عبارتند از اتووستاتین، کلسیپوترین و مسدود کننده های کانال کلسیم. با توجه به اینکه شما باید در طول روز چیزی حدود 600 IU ویتامین دی مصرف کنید، لیستی از مواد غذایی و میزان ویتامین دی موجود در هر وعده از این خوراکی ها رو برای شما عزیزان نام خواهیم برد. از همراهی شما دوستانم کمال تشکر رو دارم. اگر کلیپ مفید بوده اون رو با دوستاتون هم به اشتراک بگذارید. لطفاً در بخش کامنت ها ما رو از نظرات ارزشمندتون هم مطلع کنید.